محوش و نیسا هر دو یکی از رنگ‌های ولی با همدیگر در آموزشگاه طبی شناس گردیدند. از روز اول هر دو دوگانه جان به جان گشتند. محوش دختری سفید روی، نازک اندام، آرام طبیعت بود. اما نیسا دختری چست و چلاک، دانا و سرحرکت. محوش نازنین دختری ارکه خاندان و کم درون‌دار بود. سر دل خود را به کسی نمی‌گفت و همیشه واره خود بود. در شفت خوابگاهی آنها اینچنین بنای خوابگاه دانشکده طبی جایگیر بود و او را طلبگاران زیادی بودند. از آنجا همیشه در سر راهش ایستاده می‌خواستند و دختر راز دل خویش را گویند. اگر نیسا را به زودی از آنها خلاص نکند و در احاطه بچه‌های شوخ افتاده دست پا گم می‌کرد، زیرا خیلی زیاد شرمگین و گپگیر بود. نیسا هم از این کارش استفاده بوده با محوش رشته دوستیش را مستحکم نموده بود. هر دو در یک اتاق خوابگاه دوست و اتفاقی میزیستند و در همه جا همراه میگشتند. نیسا را همه تلخ محوش نام میبردند، زیرا چون سایه او را در تمام جای همراه و حمایتگر بود. کسی از پسران جرأتی به محوش نزدیک شویدن نداشت. والدان محوش انسان‌های با دولت و با آبرو بودند. باره به خبرگیری دخترها آمدند از این دوستی دخترشان قناعتمند گردیدند، زیرا به گفت محوش کسی حد نداشت که با او نزدیکی کند یا گپ پرانید. اما محوش حس کرد که نیسا رفتارهای غیر عادی دارد. همیشه در پهلویش نشسته او را نوازش میکرد و به هر کجای بدنش دست می‌داد. از لبانش بوسه ها میکرد. در آغاز این رفتار نیسا تشویق محوش را میآورد. آنها یکان دقیقه از هم دیگر جدا نبودند. اما اگر محوش برای کار به پیش دیگر دختران رود، نیسا بی‌طاقت میشد و برابری از در آمدنش او را به آغوش گرفته دور و دراز می‌بوسید. محوش به این اهمیت نمی‌داد. شب نیسا محوش را بیدار کرده گفت که در خوابش ترسیده است و کنارتر می‌خوابد تا یک جای خواب کند. محوش به او چای داده باز آرام خوابید. یک زمان بیدار شد که دورانش تمام بدن او را می‌بوسید. دلش ته کشیده رفت. نیسا تو چی کار داری؟ یگان کاری بد نجا نکرد و تو ضرر نمی‌رسونی. تنها راحت خواهی. از این کار باور کن. آخه این چه خیر باشد من و تو هم جنس بهتر از کسی پی نمیبرد. من میدانم که به تو هم معقول است. چقدر معقول؟ آخر سرده مرا این کارت خیرت آور است. نیسا تو مبادا بچه نباشی؟ نه من دختر هستم. اما تو را چنان دوست میدارم که یک لحظه از تو جدایی را تصور کردن نمیتوانم. برابری جانم دوستت میدارم. گفته همانا گردن و سری سینه های دوگانه اش را میبوسید. نیسا آخه چرا مثل پسرها میبوسی؟ تو را پسرها بوسیده بودند چی؟ نه آخه در فیلم ها دیدم. در فیلم ها دختران را هم ندیده بودی؟ ندیدم، اما حالا دیده ایستادم. دختری پسر مانند را. نیسا مرا خسته میکنی. بیا خواب کنیم فردا درس داریم. آخه بدن سفید شیر مانندت مرا دیوانه میکنه. مرا خواب رفتن نمیمونه. برای درس باشد پروا نکن. من کمکت میرسم. رفته این کار عادتی مقرری آنها گشت. همیشه در یک بستر میخوابیدند. گناهلوده بودند دوگانه ها. حیات ناسالم و پرگناه را پسی سر میکردند. کسی را از این کاری آنها پیخست نبود. بعضی احیانا پی برند هم باور نمیکردند. محوش از بیشتر دیده کم گپ و خپه گردیده بود.
گمان میکرد که همه با نفرت سویش مینگرند. هم بیشتر بودن او را با همچین زش گویا دیگران حس میکردند، اما کسی به این اهمیت نمیداد. تنها با بعضی رفتارهای غیرعادی نیسا به نظر ایشون هم مینگریستند. او تمام کارهای خانه را به جا می آورد، درس‌های مهوش را تیار میکرد، با او می‌آموخت و بعضی موضوعهای دشوار را می‌فهمید. نیسا که خود دانش خیلی خوب داشت، مهوش را نیز در خانه درس می‌داد و در کلی مسئله‌های مشکل گره‌گوش‌هایش را بود. اما اگر جوانی را در سری راهی مهوش ببیند، دست و پایش می‌لرزد، در آتش رشک و الم می‌سوزد و روی راست نفرتش را با آن جوان ظاهر می‌کند. با وجود همه این جوانان از دانشگاه طبی توانست دل مهوش را به دست آورد. آنها هنگام تجربه آموزی در بیمارستانی که بهادر نیز آنجا موقتا به کار در آمده بود شناس شد. دخترک قد بلند سفید روی نازنین که مویهای درازش از دامنش هم پایین‌تر بود، جوان را شیفته و شیدای خود گرداند. مهوش نیز به بهادری پهلوان جوسه دل داده بود، زیرا جوان سبزی نباشد هم ترقی رویش بزید است و نگاه‌های زیبا داشت. این چنین در آداب و معاشرت نیز از دیگران فرق می‌کرد. این جوان از زمره آنهایی بود که دختران در آرزویش بودند، اما بین همه دختران تجربه آموز بهادر مهوش را انتخاب نموده به خوشبختی دختر نیسا را به مهرخانه و بیمارخانه دیگر فرستاده بودند که در کنار شهر جایگیر بود و آنها همدیگر را فقط بگویی‌ها می‌دیدند. نیسا بعضا از راهبر تجربه آموز جواب گرفته و دیدار مهوش عزیزش می‌شنید، اما دختر بند صحبتی گرم و جوشان با بهادر دیده میشد و حرف گفته نتوانست. بعد خوابگاهش داد و زار زار میگریست از رشک و الم. بگاهی برای مهوش بحث و مناظره های بی آخر آغاز می شدند. چرا تو مرا دیوانه کرده با آن بچه چقچق میکنی؟ آخر دوستش میدارم، من او هم خانه میشویم. تو عقلت را خوردی مگر؟ من به تو چی کار میکنم؟ من و تو یک عمر شنیده میمونیم که آخر خاندار شدنمون در کار. تا که تو مرا نمیمونی که بختم را یابم. ولی وقتی تو بهادر نیست او تو را فریب میکنم. فریب نمیکنم، ما علاقه نقشه توی عروسی هم ما را کشیدیم. آخر وی در ناحیه‌شان زن داشته است و حالا جدا نشده است. دروغ نگو نیسا، به تو دیگر باور کردن نمیتوانم. باور نکنی از دختری هم شهرش ماها رو بپرس. من کار دیگر ندارم که پرسیده گردم. این خبری شما تحفه است. تحفه است برای زاد روزم. نیسا مرا به حالم بذار. آخر به تو نمیتوانم زیستم مهوشی تابانم. دل و جانم مرا نپرتاب که به تو میمیرم. ببخش نیسا، هرچی بین ما بود ننگاورترین کار بود. دیگر نمیتوانم، به خدا مجبورم به خانه دیگر گذارم. یک روز معلوم میشود به شرمنده میگردیم. خیر بیا امشب باری آخر یک جای میخوابیم. بس پگاه سر کرده در علاهدگی. آن شبانها در مابین خانه جاگاه برد کرد و گفتی نیسا باری آخر هم بستری بودند. نیسا برای دل دختر به دست آوردن یعنی انگشترین طلای خریده تیار کرده مانده بود. او آن را مثل دامادی عاشق که در شب اولین به عروسش تحفه آماده میکنند در روی بستر گذاشته دل دختر را نرم کرده بود. اما مهوش بیخبر از آن بود که چی پیش آمده او رو در پیش است و نیسا چی نقشه ننگاورترین کشیده بود. خودی همان روز با بهادر شخص نامعلوم زنگ زده بود که بگاه برای تبریک زاد روزی مهوش به خانه‌اش ساعت 6 صبح برای یک سرود روزی عجایب تیار است.
نیسا آن شب مخصوص در را نبسته مانده بود. بهادر با دستگیری زیبای ساعت 6 صبح در اتاق محبوبه‌اش را می‌خواست کوبد که آن امراه بود و در را گشوده وارد اتاق گردید و مویهای سرش راست خیست. از این منظره ننگی او در بستر نیسا و مهوش را با تن عریان و هماغوشتی و قلم بال و پوش نداشتند. حالتی نفرت انگیز داشتند. مهوش با رنگی کنده چیزی نمی‌یافت که با آن تن عریانی پرگناهش را پوشاند. نیسا بی‌پروا بود. برای او فرقی نداشت. صدقه نامی دختری مسلمان شده شرمنده ها. بهادر تو مرا فهم اصلا چنین نیست. این همش گم شو از نظرم کثافت. مرا هم گناه آلوده کرده. با من گفته بودند اما باور نمی‌کردم. بهادر جان ببخش مرا. این کار تو مگر بخشیدن نیست. حاضر همه را دعوت کرده سیرتان را آشکار میکنم و بعد یک عمر میروم. این کار را نکن عزیزم. خواهشی آخرین مرا اجرا کن. مرد باش و مردانه برو. در حقیقت برایم سورپرایز شد این منظره. بهادر در حقیقت مردانه به سوی آنها با نفرت توف کرده برآمده رفت. به خانه‌اش رفته اول حمام کرد و به کسی چیزی نگفته از در برآمده و منتظری به درس رفتنی همخانه‌اش ایستاد. چون باوری حاصل کرد که جوره‌اش به درس رفت وارد اتاق گشت و بندی در شیفتی خانه با مقصد مشق مستحکم کرده اشان نگریست. دیگر زندگی برایش بی‌روح و بی‌مضمون گشته بود. زیرا مهوش با تمام دل دوست می داشت و زندگی را به روی این دختری در اصل مهوش روی تصور کرده نمی توانست. چقدر آرزو و نیت‌های زیاده در دل داشته. حتی به خانگی‌هایشان زنگ زده خبر داده بود که در تردد توی خانه‌دار شویش شوند و عروس الکی پیدا شده است. والدانش پرسان شدند که این دفعه عروس را همه طرفه سنجیده دیدی؟ او جواب داد که عروس این دفعه انتخاب کردهش به خراج یک مملکت می ارزد. هم خوشرو و هم با عقل و فراست. زیرا او باری اول با یک دختری از ناحیه دیگر تصادفاً در تاکسی شناس گردیده بعدی مدتی کوتاه خانه‌دار گشته فریب خورده بود. زیرا دختره که تصادفی شب اول به طلبات شریعت جوان جاوگو نبرآمده دررانده شده بود. این دفعه باشد او در اصل گمان کرد که با فرشته زمین واخورده است و با دل پر او را در همه جا همسری آینده‌اش اعلام کرده میگشت. او را بیشتر با کینه و شرمگین مهوش مفتون گردانده بود. ولی زیر پرده شرم و حیای دختر چنین اسراری ننگاور پنهان بوده است. نمی‌دانست خود را برای رموز فهم نبودنش سرزنش کرد. خود به خود و گپ آخرین بار گفته جورش قادر به خاطرش آمد. برای چه این دوگانه‌اش مثل سایه همیشه همراهی اوست باز یکان بلا نداشته باشد؟ چی بلا داشتنش ممکن؟ قادر کشاده تر گپ زد. هم تو گفتم راستی بعضی رفتارهای نیسا شبه‌آور خود درست‌تر اهمیت ده. اما بهادر فرصتی اهمیت دادن نیافته چون روز فرا رسید و او که دیگر هوس زندگی کردنش نمانده بود و تمام آرزوهایش را برباد رفته و زندگیش را بی‌معنا حسابیده خود را در آن بند هم درمان نموده قادر بعد درس برگشته جوره جانیش را در من آویزانده گفته فریاد جان خراش برآورد که در یک لحظه همه باشندگانی آشیانه چهارم دویده آمدند و این منظره را دیده خوش از سرشان پرید. بهادر اعلی خان
جوانی دلش پر از آرزو و هوس، نیتی توی شوی در دل با زندگی و طوری معما پدرود گفته بود. کسی نمیدانست حتی جورای کرینش قادر که 6 سال این جانب در یک خانه میزیستند و از سیر و اسرار همدیگر واقف بودند، از این کاری او غافل مانده بود. اقلا یک سطر ننوشته و سیری دلش را به کسی افشا نکرد، نساخته جان را به جان آفرین سپاریده بود. بهادر زیرا افشای این سیر را ننگ حسابیده، باری پستین گناه عزیز دلش را بر دوش بهادرانش گرفته مردان خود را نابود ساخته بود. او فکر کرد که تمام دردهای جامعه را دوایی هست، حتی درد فاحشگی و نشأمندگی را. اما این باری ننگ و داغ سیاه شرمندگی محبوبش با یگان دارو و درمان شسته نمی‌گردد. مرگ را از همه حادثه های زندگی اولاتر دانسته و مهر خاموشی در لب و به داغ ننگ شرمندگی محبوبه در قفس سینه و آه و دریغ جانسوز خود را قربان کرد. او قربانی نفس حیوانی نیسای شهوت پرست گشته بود. مرگ اسرارانگیزی بهادر زود به همه جا پهن کرد، اما کسی نمیدونست که سببگاری آن مرگ چیست و جز نیسا و مهوش. آنها هر دو این آوازه را فهمیده در جویشان شک شده ماندند. مهوش حتی از هوش رفت، مدت یک روز به هوش نآمد. نیسا مجبور گردید که یاری تجلی را دعوت نماید. وقتی او در بیمارستان به خود آمد، جسد بهادری تخمد خمتنش ملکه در زیر خاک سر خفته بود. او نیز مرگ را آرزو میکرد. مدت چند روز به حس میخوابید. روز به خود آمد و نقشه مردن را کشید. از جوانی همشیره شفقتی کلان یک شیشه پرخمر را دزدیده استعمال نموده و مدت پس بیهوش گردید. اما طبیبان از این کاری او آگاه گردند زود روده‌هایش را شستند، از مرگ نجاتش دادند. نیسا همیشه در سر بالینش بود و دست و پایهایش را میمالید. روز به هوش آمد و نیسا را با تمام یقارت و دشنام از نزدش آمد و تاکید نمود که دیگر در نظرش ننماید، زیرا مهوش خوب میدانست که سببگاری مرگ بهادری عزیزش همین نیسای فاکسین مکار است. از بیمارستان برگشته میخواست چیز و چاره‌اش را از خانه نیسا گیرد، اما دری اتاقش بسته بود. هرچند در را گفت کسی صدا نکرد. نهایت کلید را از سنگرچه‌اش پیدا نموده در را گشود و حیرت زده شد، زیرا در بستر او نیسا با دخترک یکم کرسی همدیه‌اش مستانه هماغوش بود. نیسا این دختر نادان را نیز به دام خود افکانده در بستر مشغول عیش و عشرت بود. از این رفتار آنها دلش بی‌حضور شد، زیرا باز یک دختر بیچاره دیگر را بدبختی در پیش بود. نیسا باشد پینکش ویران نگشته از جایش خست و لباسهای در جامدنش جمع نموده مهوش را پیش پایش گذاشت و در را نشان داد. مستانه باشد از شرم نمیدانست خود را چه طور پنهان کند. خوش آمدی دوگانه جان، تو را از راه نمیدانم. اکنون امروز من دوگانه‌ات شدم، تا این وقت معشوقت بودم. خب آدم را مجبور نکن که حرفهای دخالت گوید. زودتر بیرو، حالا عیش شما به آخر نرسیده است. تو مرا بدبخت کردی و جوانی را از زندگیم محروم مکنون نوبت این بیچاره است. تزتر گم شو که نباشد شرمنده میکنی. همین توی کثافت مرا شرمنده میکنی. باز تو بدبختی هر دو عالم هستی و میخواهی همه ما دخترهای سوست تیراده را به دامت افکنده شریک شرمندگی هایت کنی. از این روزت مردنم بهتر.
چرا با جای بهادر تو خودت را نکشتی؟ چرا وی جوان بیگناه را از زندگی محروم کردی؟ تو را خدا میزد. حالا واقعا تو الکی خدا زاده هستی کو؟ تیز کن چاو که آوازت نافارغ است. گفته مهوش را مسئولی از دری خانه بیرون کرد و لباسایش را از پسش در داخل ریز پریشان کرد. حساب بعد این واقعه مهوش چندین وقتا به خود آمدن نمیتوانست. غمی بهادری عزیزی دلش را او را افکار و غم بیمار کرده بود. هر باره که نیسا را در راه رو و آسیب خانه ببیند سویش با نفرت مینگریست و کار نمی‌افت که بچگری این به کار دختر خلانه بود. او سببکاری اساسی از حیات محروم گردیدنی بهادری تهمتن و بهتر از جانش گشته بود. بهادر که جوانی مانند و آره بود این غمی بزرگ را تحمل کرده نتوانسته و جان جوانش رحم نکرده با زندگی زیبا پدرود بود و همه آرزوهای دل خویش را با خود به زیر خاک سرد برد. مهوش با دلی ریش ریش و سرپاره آموزشگاه را ختم کرده به ناحیه‌شان برگشت و مشغول کار شد.